مطمئنم برات پیش اومده زمانی که داری توی خیابون قدم میزنی یه نفر رو میبینی قیافش برات خیلی آشناه، ولی یادت نمیاد کجا دیدیش، یادت نمیاد اسمش چیه. یا بازم برات مطمئنم پیش اومده کلی درس میخونی، میری صفحه بعد، صفحه قبل رو یادت میره. یا شب امتحانه میشینی تا صبح درس میخونی، میری سر جلسه امتحان سوالا رو میبینی میگی لالعجب این چیه، هر چی خوندی انگار فراموش کردی و هیچی هم یادت نمیاد. زمانی که از جلسه امتحان میای بیرون میگی تازه یادم اومد جواب اون سواله چی بود. خب اینا چرا اتفاق افتاده؟ چون که بلد نیستیم از ذهنمون درست استفاده کنیم، قدرت حافظمون رو آزاد نکردیم. اگه میخوای حافظه قوی تری داشته باشی 5 برابر حافظه الان تو به تضمین میکنم، با من همراه باش. سلام، علی شیخی هستم، مشاور شخصی و سخنران. اگه به دنبال پیشرفت شخصی و موفقیت‌های روزافزون هستی منو دنبال کن. برای اینکه بتونیم ذهن قوی تری داشته باشیم باید بتونیم ذهنمون رو مجدد برنامه‌ریزی کنیم. چرا؟ چون که بار کج به منزل نمیرسه. همونطوری که برای داشتن یک ساختمون قوی و مستحکم نیاز به پیریزی خوب داریم، ذهنمون هم نیاز به پیریزی خوبی داره که بتونیم اطلاعات خیلی زیادی رو درش نگه داریم و زمانی هم که خواستیم بهش دسترسی آسون داشته باشیم. میخوایم با هم از مبتدی شروع کنیم و بتونیم برنامه‌ریزی درستی داشته باشیم. حالا باید چه کار کنیم؟ میخوایم شروع به درس خوندن و مطالعه کنیم. اولین گام اینه، صبور باش و با هم همراه باش. کلی جلسات فوق‌العاده با هم داریم. اولین موضوع اینه که وقتی که میخوایم درس بخونیم سعی کنیم 30 الی 45 دقیقه درس بخونیم. چرا؟ چون ذهنمون همینقدر میتونه تمرکزش رو حفظ کنه. حالا به مرور میشه افزایشش داد، ولی بهترین کار همینه که 30 الی 45 دقیقه درس بخونیم، مطالعه کنیم و بعد از اون حتما 10 الی 15 دقیقه باید استراحت کنیم. حالا استراحت به این معنی نیست که من توی تایم استراحتم برم آهنگ گوش کنم، برم تلویزیون ببینم، برم اخبار بخونم، برم توی اینستا بگردم. نه، ذهنمون نیاز به آرامش داره. میتونی چشماتو ببندی، میتونی بری یه غذایی بخوری. میدونید منظورم چیه؟ چون که این فعالیت ها بیشتر ذهن ما رو خسته میکنه، بیشتر ازمون انرژی میگیره. مطمئنم برات پیش اومده که آهنگ گوش میدی و بعد از اینکه چند تا آهنگ گوش دادی خیلی سردرد میگیری، کلی انرژی تو از دست دادی. در صورتی رفتی آهنگ و اینا گوش بدی که انرژی تو بیاری بالا ها. درسته تو اون زمانی که گوش میدی انرژیت میره بالا، ولی زمانی که آهنگ قطع میشه انرژیت به شدت میاد پایین و یک آدم خسته میشی. پس این کارا رو نمی کنیم. قبل از درس خوندن و مطالعه نباید غذاهای سنگین بخوریم. بهتون گفتم میتونید بین این تایم استراحت برید یه چیزی بخورید، ولی نه به این که برید یه چلو کبابی بزنید. نه، غذاهای خیلی ساده. میتونید برید یه سالادی بخورید، آب میوه و چیزهای دیگه. اوکی. و حالا زمان درس خوندن هم چیزی نخورید. مثل این نباشه که دارید درس میخونید همزمان قاشق هم تو دهنتون دارید غذا میخورید. چرا؟ چون که این کار باعث میشه که خون رسانی به مغزتون کم بشه و بیشتر خون رسانی بره سمت معده. برای همینه که میگم حین درس خوندن و قبل درس خوندن غذا مصرف نکنید، غذاهای سنگین. و زمانی هم که دارید درس میخونید روی کتاب نیفتید، خم نشید، صاف و استوار بشینید یا خوابیده و گوش ندید. اینها یادگیریتون رو میاره پایین. خب وقتی تمرکزتون کم باشه اطلاعات به درستی سیو نمیشه. و حالا یه نکته ریزم راجع به کلاس‌های دانشگاهی و درسی بگم. زمانی که استاد داره به تدریس میکنه سعی کن که از قبل حتما یه روخونی داشته باشی، بدونی قراره چی میخوان بهت درس بدن. اینطوری وقتی استاد داره درس میده نمیخواد گوشت به استاد باشه و دست در حال نوشتن. اینطوری ذهنت میگه تو که داری مینویسی نیازی نیست یاد بگیری،
بعدا میری خونه اندازه کافی میخونی که این کارم نمیکنی. شما وقتی که استاد داره درس میده از قبل آماده داری که استاد داره چی درس میده. وقتی که درس داد فهمیدی چی به چیه، یه یادداشت برداری کلی میکنی. چرا؟ چون از قبل خوندی. میری خونه اینو نذارید زیاد بگذره، بیشتر از 12 ساعت نذارید بگذره. رفتید خونه فقط یه نگاه ساده بندازید که استاد داره امروز اینا رو درس داد. ما داریم تثبیت میکنیم اینا رو توی ذهنمون. چرا؟ چون با تکرار کردنه که اینا توی ذهن میمونه. البته نگران نباش، خیلی راه حلای دیگه هم داریم، ولی اینا رو باید از بیس و ابتدا درست رعایت کنیم. حالا برای اینکه ما بتونیم این مسیر رو پیش بریم، میخوام 2 چیز رو درون خودت اندازه گیری کنی. از 1 تا 10 به خودت نمره بده. چرا داری این ویدیو رو میبینی؟ چرا میخوای ذهنت قوی تر بشه؟ چرا حافظه قوی تری نیاز داری؟ اگه واقعا قصد جدیه که اومدی بگی من میخوام یک حافظه بهتر داشته باشم که تو زندگیم فرد موفق تری باشم، میتونی به خودت از 1 تا 10 امتیاز بالاتری بدی. اگه اینکه نه صرفا داشتی میچرخیدی تو یوتیوب اومدی این ویدیو رو دیدی، خب به خودت امتیاز پایین تری بده، ولی این بحث رو واقعا تو زندگیت جدی بگیر. و دومین چیزی که میخوام تو خودت اندازه‌گیری کنی قبول کردن تغییره. یه وقت مثل نوکیا نشی ها. نوکیا چه کار کرد؟ گفت خب من میدونم گوشی های بروز داره میاد، گوشی های لمسی داره میاد، ولی من تو گوشی های دکمه‌ای میمونم، نمیخوام پیشرفت کنم. یهو به خودش اومد دید دارم ورشکست میشم، تغییر رو قبول نکردم. یا مثل مامان بزرگ بابا بزرگامون، میگیم این گوشی جدید اومده، میگه نه مادر من نمیتونم از اون گوشی جدید استفاده کنم، همین دکمه‌ای ها راحت ترم. چرا؟ چون نمیتونن بپذیرن قبول تغییر و این همه پیشرفت براشون سخته. حالا میخوام تو خود اندازه گیری کنی چقدر تغییر رو میپذیری. مجبورت میکنن به تغییر یا خودت خواهان تغییری؟ این دوتا با هم خیلی فرق داره. اگه خودت خواهانشی به تبریک میگم، امتیاز بالایی بده، چون یه قراره اینجا چیزهایی رو بشنوی، چیزهایی یاد بگیری که تا الان برات متفاوته. شاید برات سخت باشه پذیرشش، شاید برات مسخره بیاد انجام این کار، ولی اگه پذیرفتنش برات راحت باشه خیلی راحته. راحت میتونی پیشرفت کنی، راحت ساختار مغزت رو تغییر میدی، راحت میتونی پیشرفت بکنی. ولی اگه برات سخته، خب این مسیر زیاد لذت بخشی برات نیست. میخوام ببرمت به یک کلاس مجازی برای تایپ 10 انگشتی با کیبورد. تو این کلاس وقتی میری چه چیزی میبینی؟ که همه دارن خیلی سریع تایپ میکنن، تو هم دوست داری تایپ سریعتری داشته باشی، تو زندگیت کارا رو سریعتر انجام بدی. میری توی کلاس، بعد بهت یاد میدن که هر انگشت برای چند تا کلمه است، باید با اینا تایپ کنی، نمیتونی فقط با انگشت اشاره تایپ کنی. اون اول چه اتفاقی برات میفته؟ سرعتت از زمان قبل هم خیلی میاد پایین تر. هی باید دقت کنی چی کار میکنی. سرعت جوری میاد پایین، میگه بابا من با همون 2 انگشتم تایپ میکردم، خیلی سریعتر از همه اینا بودم. اینجا به ما چی نشون میده؟ که برای پیشرفت گاهی لازمه 1 قدم بیایم عقب تا بتونیم 10 قدم از مردم جلو بیفتیم. ما تو شروع کار سرعتمون میاد پایین، ولی یکم که تمرین میکنیم، یکم که یاد میگیریم، دیگه سرعتمون فوق العاده میشه، از همه میزنیم جلو. مثل اوایل رانندگی میمونه. شما وقتی خواستی رانندگی یاد بگیری چطور بود؟ خب الان بزنم دنده 1، اون گاز ترمز، اون کیم کلاژه. اینا رو اون اول به خودت میگفتی، ولی الان که داری رانندگی میکنی، مدتی گذشته، حتی نگاه نمیکنی داری چه کار میکنی، چون دیگه بلدش شدی. ولی اون اول دیدی چقدر سخت بود، چقدر استرس داشتی، چقدر اذیت بودی، ولی الان دیگه بلدی. این مسیرم همینطوریه. اولش قرار تکنیکایی بدی یاد بدم که اذیت میشی، سختته، ولی وقتی یاد میگیرید انقدر همه چی برات راحت میشه، انقدر حرفه‌ای میشی که مردم میمونن میگن تو چطوری اینا رو حفظی؟ چطوری چی یادت نمیره؟ چطور شماره پلاک‌ها رو حفظی؟ چطوری اسم آدمو یادت نمیره؟ این همه کتابو چطوری حفظ کردی؟ 3 تا امتحان تو یه روز داشتی، همش هم 20 شدی، چطوری؟ همینطوری که قراره بهت بگم. با من همراه باشه. ما اینجا داریم روش‌های جدید رو یاد میدیم تا بتونیم
قدرت حافظه تصویریمون رو به صورت کامل آزاد کنیم. ذهن ما اگه بخوایم تصورش بکنیم دورش پر از زنجیر و قفله که هر کدوم از این روش هایی که یاد میگیری یک کلیده، باعث میشه اون قفله باز بشه و تو به یک دستاورد دیگه و جدید میرسی، به قدرتی از ذهنت میرسی که تا الان نداشتی، قفل بوده. چرا؟ چون فقط بلد نبودی درست ازش استفاده کنی. حالا مسیر پیشرفت 4 مرحله داره. این 4 مرحله رو توی کل زندگیت قراره ببینی، نه تنها توی تقویت ذهنت. مرحله اول ناشایستگی و ناخودآگاه. یعنی چی؟ من هم ناخودآگاه هم ناشایست. به این منظوره که من نمیدونستم تا الان حافظه خیلی قوی دارم و میتونم خیلی قوی ترش بکنم و حتی بلد نیستم چطوری. یعنی هیچ اطلاعی از هیچ چیز نداشتی. الان تو رسیدی به مرحله دوم. الان شدی خودآگاه و ناشایستگی. ناشایستگی به معنای عدم لیاقت نیست، به عدم آگاهی و عدم داشتن مهارت. تا الان به مرحله دوم رسیدی که میتونی یک ذهن فوق‌العاده قوی داشته باشی ولی بلد نیستی چطوری. توی ادامه ویدیوها و ویدیوهای بعدی که قراره بذاریم و نمیدونم الان چه زمانی که داری این ویدیو رو نگاه میکنی متوجه میشی که این روش ها و این تمرین ها رو باید انجام بدی. میشی مرحله سوم، خودآگاه و شایسته. هم میدونی که ذهن خیلی قوی میتونی داشته باشی، هم بلدی چطوری و هم داری انجامش میدی. مرحله چهارمه که تو معجزه میبینی. مرحله چهارم ناخودآگاه و شایستگیه. دیگه نمیخوای فکر کنی خب من الان دارم از چه تکنیکی استفاده میکنم، الان دارم چه کار میکنم. ذهنت به صورت خودکار بدون اینکه فکر کنی داره اطلاعات اینطوری طبقه بندی میکنه، اینطوری داره سیوشون میکنه. برای همینه که تو میتونی خیلی سریع پیش بری. ناخودآگاه دیگه اتومات انجامش میدی. من میدونی هم داری چه کار انجام میدی. اینها 4 مسیر پیشرفته که قراره با هم دیگه پیش بریم و توی تمام زندگی قابل رؤیته. حالا چرا بهت میگم حافظه تصویری تو میتونی خیلی قوی تر کنی؟ تا حالا شده به این نفر بگی من اسم تو یادمه ها ولی قیافت نه، ولی چهره تو یادم نمیاد. یا من بهت میگم خرس قطبی، چی میاد تو ذهنت؟ تصویر خرس قطبی میاد یا صداش میاد توی ذهنت یا نه توی ذهنت نوشته خرس قطبی؟ اینها تصویرن. بچه ذهن ما تصویری فکر میکنه، با کلمات با صوت فکر نمیکنه. قدرت اصلی ذهن ما حافظمون با تصویر داره میره جلو. برای همینه که بهت میگم قراره قدرت حافظه تصویریمون رو آزاد کنیم و به معجزه میرسیم. خیلی ازت ممنونم که تا اینجای ویدیو با هم همراه بودی. ولی اینجا پایان کار ما نیست، اینجا تازه شروع مسیر ماه. من بهت 20 کلمه میگم، میخوام اینها رو توی ذهنت نگهشون داری به حافظت بسپاری. نمیخواد یادداشت کنی. اینها رو حفظ کن چون که قراره کلی باهاش کار انجام بدیم. بریم سراغش. اینها رو برات میخونم و سعی کن حفظشون کنی. اوکی. اولین کلمه درخت، کلید برق، سه‌پایه، ماشین، دستکش، اسلحه، تاس، اسکیت بورد، گربه، توپ بولینگ، دروازه فوتبال، تخم مرغ، ساحره، حلقه، دسته چک، شکلات، جعبه پنیر، باجه رای، کلوب گلف
و سیگار. این ویدیو رو استاپ کن و شروع به نوشتن بکن. ببین چه تعداد کلمه یادته و به خودت امتیاز بده. اگه بیشتر از 5 تا رو به یادت مونده، به تبریک میگم. تو حافظه قوی داری که میتونی خیلی قوی ترش کنی. تو ویدیوهای بعد حتما همراه هم باش. قراره با این لیست کارهای فوق‌العاده خفنی کنی.